of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 10 English book, Unit 5, Listen to Part 1, page 56. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز. خدا کنه خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما شما. کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل 5، درس دوم، بخش اول، صفحه 56. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است که یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson we have studied 2 sections. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس گذشته 2 بخش را آموختیم. The first section that we have studied in the previous lesson was Introduction to Unit 5. اولین بخش را که ما شما در درس گذشته آموختیم چی بود؟ بخش معرفی فصل 5 بود. And the second section that we have studied in the previous lesson was conversation. و دومین بخش را که ما شما در درس گذشته خواندیم یاد گرفتیم بخش محاوره بود. So, in today's lesson we are going to study one section. خب، در درس که امروز قرار است ما شما بخوانیم یاد بگیریم یک بخش را می‌آموزیم. And what's that section? And that section is grammar. و او بخش چی است شاگرد عزیز؟ بخش دستور زبان است که ما شما می‌خوانیم و یاد می‌گیریم. شاگرد عزیز، می‌فهم کارهای خانگیتان انجام دادین. حتما در آخر می‌بینم کارخانگی ما شما چی بود؟ کس به یاد داره؟ خب، حتما در آخر می‌بینم. شما بعد از رخصتی فکر کنم که یکم تنبل شدین و چی است کارخانگی یادتان رفته. خب خیر، کارهای خانگیتان حتما در آخر می‌بینم. فعلا قلم، پنسل، کتاب و کتابچه همه چیز آماده؟ بیاین که درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. گرامر، دستور زبان. had better، بسیار یک درس جالب شاگرد عزیز. had better، خود had better چی است؟ بیاین که بخوانیم. had better، ببینین we use had better for a specific situation or when we think something should happen. دقت کنین شاگرد عزیز، بسیار یک درس مهم است. had better چی است شاگرد عزیز؟ had better چیزی است که ما شما میتونیم در یک حالت یا سیچویشن خاص استفاده کنیم. مثلا چه وقت؟ مثلا زمانی که ما شما فکر میکنیم که یک عمل یا یک ایونت، واقعا یک حادثه چیه باید اتفاق بیفته، یک چیز ضروری باشه مثلا. درست؟ تا اینجا گرفتین؟ پیش بریم. Or we use had better to give advice or make recommendations. و یا هم ما had better را چه وقت استفاده میکنیم؟ زمانی که بخوایم کس را چی کنیم؟ نصیحت کنیم یا مشوره بدیم. و یا هم چی کنیم؟ یک چیز را برشان پیشنهاد کنیم یا بر پیشنهادات میتونیم که had better را استفاده کنیم. The negative of had better is had better not, and it often carries a worrying of bad consequences. خب، منفیش چی است شاگرد عزیز؟ منفیش چی است؟ منفی had better not هست و اغلب اوقات استفاده میشه به خاطر چی؟ به خاطر که یک پریشانی یا یک نگرانی را نشان بده. مثلا شکل منفی برتان میم شاگرد عزیز. مثلا نگرانی چی را؟ مثلا کس درس نمیخونه، میگه که نگران از این هستم که شما چی میمانین؟ ناکام میمانین. خب در مجموع نگرانی را نشان میده. ما شما زمانی که مثالایش کار کنیم خوب هضم میکنین و میفهمین. خب پیش بریم شاگرد عزیز به طرف مثالایش. دقت کنین. جمله اول You had better take some dollars. شما بهتر است، خوبتر است. شما یعنی باید که چی کنین؟
مقدار پول دلار بگیریم. دومش دقت کنین. You had better go to a bank. شما خوبتر است، بهتر است که کجا برین؟ به یک بانک برین. جمله سوم. I had better change 5,000 Afghanis. میگه که ما خوبتر است، بهتر است که چی کنم؟ 5,000 افغانی را تبادله کنم. جمله بعدی متوجه باشین شاگرد عزیز. You had better not travel to tropical countries. قسمی که براتون گفتم شاگرد عزیز یک چی را نگرانی را نشان میده. میگه که شما نباید برین به کجا؟ به کشورهای گرمسیر. ببینید نمی خودش یک نگرانی است. درست؟ شما نباید به کشورهای گرمسیر بروید. یعنی خوب نیست که برین. و آخرین جمله. She had better not stay out late. این خوب است، بهتر است که او دختر تا ناوقت تا دیر بیرون نباشه. یعنی وقتتر زودتر خانه بیاید. درست؟ امی چی است؟ یک نگرانی است که همراه با چی؟ had better not ما شما میتونیم که بگوییم. خب پیش میریم شاگرد عزیز. The contraction form of had better is had better. شکل اختصار شدهش چی است؟ دقت کنین. اول I'd better finish my homework. خوبتر است، بهتر است که من چی کنم؟ کارهای خانگی من تمام کنم. جمله دوم دقت کنین. He'd متوجه باشین. He'd better study hard. او بچه باید که بیشتر درس بخونه. درست؟ زیادتر تلاش کنه. خوب است، بهتر است. و آخرین جمله مخفف. دقت کنین مخفف شه. We'd better not to waste our time. ما نباید که وقت خود را ضایع کنیم. یعنی خوب نیست که چی کنیم؟ وقت خود را ضایع کنیم. خب شاگرد عزیز ای بود مثالایی که خواندیم در چی؟ contraction یا مخففش. خب پیش بریم ببینیم اکتیویتی A چی گفته شده. Complete the sentences with the correct word from the chart. از تیبل یا میز جدول بر ما شما گفته شده که جملات را تکمیل کنین. کلمات داده شده، جملات را تکمیل میکنیم. 5 جمله است. بیاین که کار کنیم شاگرد عزیز. دقت کنین. جمله اول She had better خانه خالی hard to pass the exam. She had better study hard to pass the exam. او دختر باید زیادتر درس بخونه که چی؟ تایی که امتحان را سپری کنه. البته موفقانه. متوجه شدین؟ had better بهتر است، خوبتر است. دومش دقت کنین شاگرد عزیز. You had better not smoke in the office. شما نباید، یعنی خوب نیست که شما چی میکنین؟ سیگرت میکشین در دفتر. جمله سوم They had better خانه خالی the party. They had better attend the party. آنها خوبتر است، بهتر است که در محفل شرکت کنند. جمله چهارم شاگرد عزیز He had better خانه خالی to his father about his choice. نوشته میکنیم که He had better talk to his father about his choice. ای خوبتر است، ای بهتر است که امو بچه درباره انتخابای خود همراه پدرجان خود چی کنه؟ صحبت کنه. و آخرین جمله I'd better not خانه خالی out late. I'd better not stay out late. ای خوب است که من تا ناوقت بیرون نباشم. یعنی خوبتر است، بهتر است که تا ناوقت من خانه نباشم. یعنی وقتتر خانه بیاییم. خب شاگردان نهایت عزیز ای بود خانه خالی ها که ما شما تکمیل کردیم. بریم به اکتیویتی B. Make sentences for the given words in the chart by using had better. چی گفته شده؟ گفته شده که شما چی کنین؟
شما مثال جور کنین، جمله جور کنین با استفاده از کلمات زیل که داده شده. خب البته گفته که از چی استفاده کنین؟ از had better. wash, do, drink, correct, wake up, go, study. بیاییم که مثال جور کنیم. sentence یا جمله. You had better wash the car. خوبتر است که شما موتر را بشویید. You had better drink more water. میتونیم این رقم یک جمله هم بگوییم. شما بهتر است، خوبتر است که آب زیاد بنوشید. یک جمله دیگه ما براتون جور میکنم، بقیش باز شما میتونین انجام بدین. البته همین رقم که من راهنمایی کردم. You had better wake up earlier. شما باید وقتتر از خواب بیدار شوین، یعنی خوب است، بهتر است که وقت از خواب بیدار شوین. درست؟ خب شاگردای نهایت عزیز، همین رقم که ما براتون تکمیل کردم جملات را، شما هم چی میکنین؟ با استفاده از این کلماتی که در چارت هست، شما هم همین رقم جمله جور میکنین، از had better استفاده میکنین. خب میریم به اکتیویتی سی. واقعا یک درس جالب. tag questions. tag question چی است شاگردای عزیز؟ بیاین که بخونیم. Tag question is a short yes/no question which is used at the end of a statement and asks for confirmation, or we use tag question to confirm the information we are not sure or certain about. Read these sentences. شاگردای نهایت عزیز دقت کنین. tag question چی است؟ tag question چی است؟ یک شارت انسر از برچی بر yes no. مثلا ما چی میکنیم؟ استیتمنت یا جمله یا بیانیه خود میگیم، در اخیرش از tag question استفاده میکنیم و با yes no جواب داده میشه. و بر چی استفاده میشه؟ بر confirmation، بر تاییدی استفاده میشه. شما شاگردای لایق هستین؟ نیستین؟ ببینین در زبان فارسی شما شاگردای لایق هستین؟ نیستین؟ من از شما تاییدی میگیرم که گپ مرد تایید کنین که شما شاگردای لایق هستین. درست؟ شما کارهای خانگیتان انجام دادین؟ ندادین؟ من از شما تاییدی میگیرم، میگم شما کارهای خانگیتان انجام دادین؟ ندادین؟ امیر برش میگن tag question. خب پیش میریم، جملات هم میبینیم. You haven't got any visa card, have you? شما کارت بانکی امو ویزا کارت ندارین؟ دارین؟ تاییدی میگیره. No, I haven't. نخیر من ندارم. Note. ببینیم note چی گفته شده. If a statement is positive, the tag question should be negative. If a statement is negative, the tag should be positive. بسیار یک نکته مهم و اساسی. دقت کنین شاگرد عزیز، زمانی که استیتمنت، جمله یا بیانیه ما و شما چی می باشه؟ مثبت می باشه. tag question چی می باشه؟ منفی می باشه. مثلا من میگم که Dear students, you did your homework, didn't you? میگم که شما کارهای خانگیتان انجام دادین. You did your homework, didn't you? tag question چی است؟ منفی است. و زمانی که اگر یک جمله ما و شما منفی باشه، tag question چی است؟ مثبت است. درست؟ مثلا من میگم که چه رقم؟ من میگم که یک مثال بگوین شاگرد عزیز. کلتان چوب ماندین، کل مثال ها رو ما بگویم. این رقم خونه میشه. یک مثال مثلا من میگم که چی باشه؟ اولش منفی باشه، دومش مثبت. میگم که Don't you play football every day? Do you? شما هر روز فوتبال بازی نمیکنین؟ میکنین؟ درست؟ این رقم ما شما میتونیم که بگوییم. خب شاگردای نهایت عزیز، کس سوال نداره؟ بریم درس امروز خود یک جمع‌بندی کنیم. خب است. In today's lesson, dear students, we have studied one section and it was grammar. شاگردای نهایت عزیز، ما شما در درس امروز یک بخش را خواندیم و او بخش دستور زبان بود و یک درس واقعا دلچسبم بود. Had better tag question. امروز کسایی که نامده بودن دیگه بسیار یک درس جالبه از دست دادن. بریم به طرف کارهای خانگی. قلم کتاب چیتان آماده، نوشته کنین homework، کار خانگی. Write 5 sentences and use had better. شاگردای نهایت عزیز 5 جمله نوشته میکنین و از had better استفاده میکنین. خب
شاگردان نهایت عزیز، این بود درس امروز ما و شما. خدا کنه که یاد گرفته باشین. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما را به الله یکتا و بی‌نیاز میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.